دلم برات تنگ نشده؟ شما؟ اوه، نشناختی؟ همونو دارم میگم. بدون حرف زدن از کجا میخوای بشناسی؟ تو کی هستی خانم؟ به یاد بیار اون روزا رو. من کیم؟ ببین الان وقت مناسبه نیست که حرف بزنم، بعداً با هم دیگه حرف میزنیم. اما برای من زمان خیلی مناسبیه. بعد ماها دارم باهات حرف میزنم و میخوام ببینمت. گوش کن، من دارم میرم سر کارم، الان نمیتونم حرف بزنم. باشه پس مواظب خودت باش. برای اطلاع بیشترت میگم، من بیرون خونت وایسادم و منتظرتم. زود بیا باشه، نمیتونم خیلی منتظر بمونم. در ضمن الان خیلی هم دلتنگتم. سمیرا اینو از کجا پیدا کردین؟ این پابند رو تو ماشینم جا گذاشته بودین خانم. معنیش اینه که حتی سرنوشتم میخواد شما بیشتر به من نزدیک بشین. اینو که من نمیدونم، ولی سرنوشت اینو میخواد بهمون بگه که دیگه پابندتون رو جایی جا نذارین. اومدین جونمو بگیری؟ یعنی حالا که تا اینجا اومدین یه قهوه با هم بنوشیم، خواهش میکنم لطفاً. ممنونم عامر. برو اونور سمیرا، برو اونور. چتون شده؟ هر اتفاقی که افتاد همش اشتباه بود. یعنی چی؟ من تو رو دوست دارم، تو هم منو دوست داری، این کجاش اشتباهه؟ من زن دارم، یه بچه دارم. اینا دیگه از کجا اومدن؟ این زندگی شخصیته، ربطی هم به رابطه ما نداره. الان تو اینجا نشستی و در مورد اونا فکر میکنی؟ این خیانت سمیرا. من دارم فریبش میدم. عشق چطور میتونه فریب باشه عامر؟ آیا یه نفر نمیتونه همزمان دو نفر رو دوست داشته باشه؟ یه جوری بهم نگاه میکردی انگار سالهاست منتظرم بودی. چیه؟ مگه اینجوری نبود؟ از این طرز فکرت متعجبم. کجا داری میری؟ میرم هتل. باید چمدونم رو ببندم، فردا پرواز دارم. پس بعدن همدیگه رو میبینیم؟ نه هیچ وقت. تو خودت بهم گفتی دوستم داری. هرچی بینمون اتفاق افتاد یه هوس بود، همین. من تو رو دوست ندارم، هیچ وقت دوستت نداشتم. اما من به حرفات اعتماد کردم و شروع کردم به دوست داشتنت عامر. ببین سمیرا، منو فراموشم کن. ما اصلا همدیگر رو ندیدیم، لطفا. نه من نمیتونم فراموشت کنم. من بدون تو نمیتونم زندگی کنم. لطفا ولم نکن عامر. من میتونم بیام کراچی. عامر تو گفتی دوستم داری.
خدا رو شکر که اومدی. ایشون فرشته نجاتمون شد. فرشته یعنی همون آنجل مامان بهم گفت. آره پسرم، معنیش همینه. ایشون دکتر سمیراست. اومده بودن دیدن همسایه بغلیمون، اما اونا خونه نبودن. زنگ ما رو زدن. سلام علیکم. ماشاءالله پسر خیلی دوست داشتنیه. ممنونم. آمر ایشون دکترن. خدا چه وقت مناسبی برامون فرستادشون. ببین چقدر خوب زخمشو درمان کرد، نیاز به بخیه هم نشد. دکتر گفت که زخمشم خیلی عمیق نیست. ازتون ممنونم. خیلی بهمون لطف کردین. خواهش میکنم، کاری نکردم. شما دکتر سمیرا رو نمیشناسید، از لاهور اومدن. آمرم تو وزارت بهداشت کار میکنه و با دکترا سر و کار داره. اگه تو کراچی کار میکردین مطمئنا شما رو میشناخت. اشکالی نداره. اگه نمیشناختن الان دیگه میشناسن. با اجازتون برم دستامو بشورم، خونی شده. بیا عزیزم. چرا اینجا تو خونه من اومدی؟ منظورت چیه؟ چرا اومدی؟ خب اومدم تو رو ببینم. اومدم نزدیکت باشم، کنارت باشم. این کارو نکن. دارم به زبون خوش میگم. وگرنه چی کار میکنی؟ جونمو میگیری؟ اونو که قبلا گرفتی؟ خونم خراب میشه. ازت خواهش میکنم. چطوری خراب میشه؟ بهم بگو. چطوری خراب میشه؟ تو دنیا یه عالم مرد هستن که 2 زن میگیرن. برای هر دوشونم زمان یکسانی میذارن و در حق هیچ کدومشون بی‌انصافی نمیکنن. من تو رو دوست دارم، برام وقت بذار. وقت میخوای؟ پس بیا خونم. با من و همسرم غذا بخور، فیلم ببین، حرف بزن، ولی از خونم برو بیرون، باشه؟ اما نصف وقتت باید برای من باشه، مگه نه؟ فقط مختص من باشه. من همچین وقتی ندارم بتونم برای تو داشته باشم. فهمیدی چی گفتم؟ همونجا بشین، من میام. خب آقای آمر، من دیگه میرم. کجا میرید؟ یه چایی میخوردین؟ نه ممنون، چایی باشه واسه یه وقت دیگه. آقای کامرانم شاید اومده باشن، دیگه باید برم. رسید برقو بده، من تو دفتر به یکی از بچه‌ها بدم که پرداختش کنه. الان میارم.